سلام. امروز روز دوم سفر من به دبیه. امروزمون رو قراره کلی را بریم. اولا بگم قراره امروز بریم دراگون مارت، بعدش هم عصر بعد بریم سمت فستیوال سیتی و آیکیا. دیگه با من باشید که توی ولاگ قراره کلی خوش بگذرونیم.
اومدیم هری پاتر شاپ. اینجا خیلی باحال و بزرگه. الان قسمت عصاهای جادویش. از هری پاتر شاپ 2 تا از این شانسیه گرفتم، یه دونه من یه دونه داداشم. امیدوارم چیز درست حسابی بیفته. هری پاتری چیزی پولم نره. که ما دو بریم. الان ساعت تقریبا 11. نمیدونیم کجا میخوایم بریم، فقط اومدیم بیرون دیگه. همینجوری بریم ببینیم کجا میریم دیگه. Be a star tonight. You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me. I hope you'll still need me 1,000,000 years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love. It keeps me high, keeps me high.